سعید جان ایدیف به خاطر الله نصیحتت میکنم، آیا میپذیری؟ چون که مسلمان بر مسلمان دیگر حق نصیحت دارم. اکی سعید جان، هرگز به غیرتی و دیوسی را ریکلام نکن. دیوس مردی است که در اهل خانواده اش کاری حرام را میبیند و دم نمیزند. زنش، دخترش این میخیل به حجاب و نیم برهنه به نمایش میبروید ولی پروایی نداره. دخترش با مردهای بیگانه رسم میگیره و در صحیفش میپرتاید، پروایی نداره. در روایت احمد آمده است که پیامبر خدا درود خداوند بر او باد میفرماید: سه طایفه مردمی است که داخل جنت نمیشوند و خداوند به آنها نظر رحمت نمی کند. یکم عاق والدین، دوم زنی که خود را به مردان مانند می کند، سوم مرد دیوس. این دختر شما کاملا به مردان خود را مانند کرده است که در تحت این وعید پیامبر خدا شامل است. اکی سعید جان، نمی ترسی که از این سه نفری که در حدیث بیان شده است مبادا دو تای آن شما و دخترتان باشید؟ بسر اون لباس دخترت نگاه کن، وقتی میدان میبرویه یا وقتی مشق میکنه از مردک فرقش نمیکنی، مثل مردهاست. اگر از عاقبت دیوسی و بی‌غیرتی خبر میداشتی هرگز دخترت اجازت نمیدادی که در میدان تک شورتیک کاملا نیم برهنه بروید. اسلام زنها را از ورزش منع نمیکنه، ولی نه به این درجه که در پیش هزاران مرد تک شورتیک بروید. اینمی زن دخترت بدهی، نخود یک مرد مسلمان دخترش با همین خیل سر و لباس به نمایش براره به حجاب نیم برهنه. اصلا چگونه اجازت میدهی که زنهای خانواده‌ات به حجاب و نیم برهنه به بیرون برویند؟ به حجابی که گناه بزرگ است. هر کس این را قبول نداشته باشد به اتفاق تمام فقها و مجتهدین امت مسلمان شمرده نمی شود، چون که قبول نکردن یک حکم قرآن این کفر است، انسان کافر می شود. در روایت مسلم آمده است که پیامبر خدا درود خداوند بر او باد زنان به حجاب را زنان دوزخی خوانده است که حتی بوی جنت هم در مشامشان نمی رسد. تو دیده و دانسته فرزندت را به آتش جهنم می اندازی. خداوند در آیت 6 سوره تحریم می فرماید: ای کسانی که ایمان آورده اید خود و اهل خانواده اتون را از آتش جهنم برهانید. پس شما چگونه می توانید جگربند خود را از آتش جهنم برهانید؟ چگونه؟